ایسا دوستا بشیر تاون علاقه بشیر تاونه. دوستا برادر السلام علیکم، ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل خوش آمدید میگم. امروز که است جشن عید غدیر است. از طرف از ما، از طرف چینل ما تمام را بسیار عید مبارک شونه. اور استایم امروز که است در امام باره هدری ششپران که است اور اینجا جشن گرفته. بسیار کلان تعداد مردم اینجا موجوده اور شما را که است نشون میدم که اینجا چه پروگرام است. با این که رزمه چیالاوال خوبین، خیریت بخیرین، تیک تاکین. چینل از مور سیل منین که نمونین شما کاظم بلاگز را. عید شما مبارک دوستا. اینی امام باره. سلام علیکم چیالاوال. वो कैसा सब्सक्राइबर असमोई जोर बाशन वीडियो रम सेल करें, खाली सब्सक्राइब ना और वीडियो रम सेल किन। सर मेहरबानी शुमो तमाम शुमो ईद मुबारक, तमाम शुमो ईद मुबारक ब्रदर। दोस्ता एनजी विचार कलान तादाद। सलाम अलैकुम, खुबसिन खैरियत बखैर जोर हसन ब्रदरा। जोर बाशेन, जोर बाशेन। ईद मुबारक, तमाम शुभ ईद मुबारक। जोर बाशिन, जोर बाशिन। अस्सलाम वालेकुम आगा, खुबसिन ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चलावाल खुबसिन खैरियत बखैर, शुमा खुबिन बखैर। शुक्र खुदा ईद तो शुमोर मुबारक। ईद शुमा मुबारक। जोर बाशिन, सलामत बाशिन। چی پروگرام است امروز کم در بگین که در اینجا چی امروز که است عید غدیره. اینجا جشن فهمید هر سال در امام بارگاه اهل بیت جشن میگیره که بعد از بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امروز که است عید غدیره دیگه اینجا قومات جشن گرفته، جشن عید غدیره. صحیح. چی پروگرام است؟ پروگرام دیگه خب مردم ما یک شعر میرمو که یک سخندانی منه درباره امام علی دیگه. بعد از او نظر نیاز داره، مردم نظر میده. خب کیک هم کٹ موشه؟ کیک هم کٹ موشه. کیک پیش نان کٹ موشه. بعد کیک باز نماز خانده باز نان میده. صحیح. خدا قبول. جور باشین. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها. عيد ولایت عيد غدیر سید خوبه برای شما تبریک میگیم. الحمدلله امروز که عید همیشه عیان همای آزادگان است. فی الحال موجود است در امام بارگاه اهل بیت رشیدان هزارتاو. امروز پروگرام عید غدیره. شما را همچنان خوش آمدید میگیم. یعنی آقا
یک دیگه آقا را که سنه ایدی داد علی پیشم باشه ما خودمون کسی مهمانی جور باشین دیگه انشالله همون پیشم باشه که همیشه خیر برکت رحمت امرایش باشه جور باشین خدا تمام دوستار نگاه کنه دا باشه صد باشه بسیار خوب این یک آقای دیگه کسته یک آقای خود کسته در بیدی داده بسیار مهربانی جور باشین کم زیاد فرق نمونه عقیده ای کازم مو میشه ولمشم تیشی پولو داره سیل که داره همیشه جایی شما در سیل نید دیگه خوش باشین. موفق باشی بسیار تیشی یک خوب دارید جور باشین موفقی تعاون شما سپورت شما در کار است میدونی مهمانی خلاصه دنبال مو کسی هم همیشه مو به جایی شما دنبال منی خوش باشین خیر باشید بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. اللهم از صل اراکین کمیته مارگای اهل بیت از نمایندگان تقاضا می‌گردد که در جایگاه تشریف بیاورد روی استیج نمایندگان مسجد اهل بیت بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. دوستان اطلاع داشته باشید که جشن عید غدیر خون فردا در ملی‌آباد مسجد خاتم الانبیا سوریه برگزار است. از همه برادران دوستا احباب تقاضا میشه که سر وقت در ملی‌آباد شرکت کنید. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. اللهم صل در مناسبت عید غدیر نمایش‌های بسیار خوبی برگزار شده است در محله شاهی نجف روبروی امامبارگاه شاهی نجف. جهان سپاس و تشکر از حاجی نعیم فیروزاده از بابتی که امروز یک جهان تشکر. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. یا محمد مصطفی صلوات یک دونه انگشتر یاقوت یا هر انگشتر که است دوستایی که گرفتیده شد حاجی صاحب جهانگیر. آقا صاحب سلام علیکم. علیه السلام. چه احوال خوب هستین؟ خیریت بخیر. عید مبارک شونه شما بسیار بسیار. تمام مؤمنین مبارک شونه عید غدیره. خدا انشالله عید وقت خوشی جعلی جوری میده. آقا صاحب شما رو عید مبارک. شما مبارک باشه. عید تمام مؤمنین مسلمانان مبارک باشه. جور باشین. جور باشین. دوستان حال شما را نشون میدم که اینجی انتظامی دیگام است. اینجی شما نشون میدم که آقا صاحب کم شکل از نشون بدین که ما نشون بدید دوستا را که امروز در اینجا چی اهتمام است. اینا دوستا هستن که بریانی گوشت گاو که است اینجا اهتمام 12 دانه دیگه. بسیار خوب خدا قبول کنه. 12 دیگه بریانی که است اینجا اهتمام کنه. جی آقا صاحب 9 دانه شورده یعنی 5 دانه دیگه شمنده. 5 دیگه شمنده. مای آمدنی است. بسیار خوب خدا قبول کنه. لنگر مولای دیگه بخیر دیگر چی مخلوق مای دیگه بس ملا ان شاء الله بالکل بس ملا چهار بس ملا لنگری مولا است. دوستا از نماز بعد کیسه 1 بجه اینجا اهتمامی لنگر کیسه شروع میشه اور مردم بسیار کلان تعداد اینجا موجود است. در
جلوار آقا خوب هستی خیریت بخیر جان تو جوره شما خوبین آقا صاحب عید مبارک شما هم شما را خیریت خوب هستی آقا عیدی ختم کردین شما مردم کسی دیگه داره عیدی میدن داره یا آقا داره عیدی میده تمام را 10 روپیه کاکا اینو دهید وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم اول براكن سامعني براكن
چند دقیقه فرق کرد